سلام دوستای عزیزم، امیدوارم حال و احوالتون خوب باشه. امشب اومدیم به یکی از لوکس‌ترین مال‌های تهران، جایی که امکانات خوبی داره و بین مردم شهر محبوبه. اینجا کوروش مال تهرانه، یه مرکز خرید مدرن با طراحی زیبا که سال 1393 افتتاح شده. کوروش مال 18 طبقه داره که 7 طبقه اون مخصوص پارکینگه و مابقی طبقات بخشای اداری و تجاری هستن. مساحت این مرکز خرید 9500 متر مربع و امکانات خوبی مثل فودکورت، کافی شاپ، سالن‌های سینما و شهربازی رو داره که تو این ویدیو بخشایی از شهربازیشو بهتون نشون میدم. در کنارش خدمات خوبی هم مثل سالن ماساژ، داروخونه، خدمات پزشکی، خیاطی و آرایشگاه رو هم ارائه میده. بریم با هم طبقه -1 رو هم ببینیم. این طبقه هم مثل طبقه همکف و طبقه اول بیشتر به پوشاک اختصاص داره و در کنارش ساعت، بدلیجات، لوازم آرایشی و کالاهای دیگر رو میتونید خریداری کنید. اینجا هم آبنما و تراریوم کوروش ماله که به زیبایی طراحی شده و در کنارش هم کافی شاپ قرار داره.
اینجا شهربازی ژوپیتر کوروشماله که تو طبقه دوم و در کنار فودکورت قرار داره. این شهربازی 100 دستگاه برای انواع بازی داره و ساعتها میتونه شما رو سرگرم کنه. به علاوه سالن‌های مخصوص برای گیم نت، اتاق فرار و بیلیارد هم داره که برای بزرگسالان طراحی شده. ساعت کاری شهربازی هم همه روزه از ساعت 11 صبح تا 1 شبه. اینجا طبقه سوم این مرکز خریده. تو این طبقه گیشه های بلیت سینما قرار داره و همونطور که میبینید یکی از طبقات پرطرفدار شلوغه. کوروشمال 12 سالن سینمایی مجهز و پیشرفته با ظرفیت 3200 صندلی داره که برای اجرای کنسرت و تئاتر هم استفاده میشه.
دوستای عزیزم ممنون که ویدیو رو تماشا کردید. لطفا نظرتون رو در مورد ویدیوها بنویسید و اگه اینجا رو دوست داشتید با لایک ویدیو از من حمایت کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.